سلام و احترامات از مغز دل خو در خدمت تمام شما دوستا عرض منم در هر سری دنیا که هستین وقت خوش داشته باشین، سلامت باشین. امروز خواستم که یک از سفرنامه های خو بسم الله کنم، قنجقشم نقل کنم. این بسیار گاه نوشته کرده بودم در فیسبوک، مگر یک بلوک دوستا هم گفت که او یک بلوک آدم ها کسا اور خاندان میتونه یا فارسی نمفهمه یا فارسی خاندان میتونه حاضرگی دیگه تو امور ویدیو جور. از امروز تقریبا یکو 31 سال پیش در 16 ماه دیگه که دیگه تقریبا 17 16 17 روز منده کی فیکس 31 سال شنو دیگه دمینجی ما ویزا کده بودم ایران رفتم در 16 اپریل که 1995 دیگه تقریبا چند سال میشه 31 سال میشه فیکس 31 سال میشه 15 16 روز 17 روز منده سال افغانستان و سال ایران 74 میشه. کم مشکلات از خاص نیست. یک تاجر پیدا کرده بود، یک چند دوستا بودی کم بشم جگه گفته انوالا کی لنگا کریم کدی دا تجارتی واردات و صادرات هم جا بریج مرینجو باز چیزای دیگه هم مطابق واس کنه. از این وقت خورما خریده بودی امور بازی داده بود. انوالا مرا مصروف کرده بود. اول خروی بریش خوب خورما بلی موتر بار کرده. از بعد اینا رو مصروف کرده بود. باز خورمای خوب را تا کرده واپس خورمای گنده بار داده بود. بزرگ کویتا رای کدینش که ما دک ولا امروز بسیار خورما گران شده بود. هر کس که آورد لاکھا روپی د یک موتر فایده کرد. مو واحد گروپ بودی شرکا که پیسے خورم نقد نکردیم قیمت شرم خلاصه یک ٹرک کو از بس که خورما قطعات شد. گراک قدر بود، مشتری قدر بود. یک ٹرک را دمو حال که هر رنگ بود دمو حالا می وقت خرید پیسے خودت. یک ٹرک دیگه زیره می دوستای بس پنجاب بود. اینا گفت که تو ایرو پنجاب رही کو مو دا پنجاب کیسا ایر سودا منه اونجا بسیار زیاد استفاده میشه از خورما مختلف برای مختلف چیزای دیگه. خلاصه ایر دا پنجاب رही کدم اونجا یگو کس دا انبار یا دا گدام خیر ایش تک بس پسان اول کدک که بھئی خورمای تو سودا شده بیا امیر سودا یگو کس می خوایا بیا امیر سودایش بیزن بور ما تو سودا که مگنا خود تو بیا اونجا که رفتم. خلاصه یه مرد گیر پولیس دمی گدام والا. این شما اندازه کن که مردم چی رقم فراد مونه چی رقم قددم دوکا مونه آدم را بازی میده فریب مونه نه. اونجا که رفتم خلاصه یه آدم مرا تحویل پولیس کرد. پولیس گفت که من خورمای تو چرس پرشتم. ما تا خورما که در چرس کار ندارم. ما خورما را کویتا را کدم دا انبار یا نزی آدم حساب خورما دا گدام شرعی کدم. ای دار کس که سودا کده دیگه خود کار از منیه. مگر یا بلی ما چل رفت مرا دستگیر کده گبور تانا مای رفقای خبر کدم اونا ما دمای باعزت بود. زندگی دا پولیس سر و کار نداشت. خلاصه ورخطا شد ترس خورد. بس بریم اول ریکت که پیسا میسا دا کار تیا کمو بریت میاری مقصد تو امزی خورما مرما تیر شو امی جانو خلاص کس پولیس. اما آدم کیر خریده بود دا فیصل آباد برده بود دو خدمزی آدمی گدامدار خدمزی اردوشی نقشه بازی کد. خلاصه امو تر مرا دا مرگ گرفت که ما دا درد خانه شد. ما دیس بس خورما بال کدم اینا مره لکھ یہ لکھت بس. خلاصه یک دو سی روز خدزنا بودم. ای دمو سالا بود که بچیز دی اولق دا بادا دا لیاقت پارک رافتا قد کلاشنکوف هوایی فائرین کد. بس گفتین اگر بینظیر غیرت دارم مارا گرفتار کنه مارا بگره. بس بینظیر ورا از خانهش بینظیر خدا بگره پولیس گرفت حکومت ورا گرفتار کرد. بس خاتون چی دا روزنامه دا اخبارا بیان داد که وہ زوزاد از گیرش اشتباش دین بچیز دی اولق را اجاز اولق را خاتون چی گفت تو زوزاده
ازگیر سی اشتباه شده بی محترمه کستا بنظیر رمگو او کستا خدزی لج نکنه امیر لکنه پروانه ده یعنی اشتباه کده دی ای دو خاص دمو روزه بوده دیگه مای روزه هم بودک بس روزه تیر آن مای روزه بودک بس ما خلاصه بعد از تکلیفی ها پریشانی ها دیگه امادم پس کویتا کمادم در صلاح و مشوری انوالای خوب بس ویزا کده رفتم ایران اینمی 16 اپریل ما د ایران پاسپورت کر دخولی زدم رفتم زایدان کس از بلوچا صلاح کدم از تاجرا اینا بر صلاح داد که تو سفارتخانه پاکستان برو اونا کس بره تو یک وکیل میگره وکیل کس بسیار کم پیسه میگره مناسب هم میگره تا کس تو نه برده است تو پیسه نمیگره دیگه ما سیدا رفتم مشهد یک 3 روز موقع اونجا باید که زیارت رفت یک 3 روز بیشی اونجا زیارت کردم امام رضا را یک 3 روز اونجا شیشتم از رزگگی بلد بودی دیگه که صبحگاه باید بوری دا زیارت نکداش بشه بس هر شهر خیلی که بوری اونجا متره دیگه اونجا که رفتم 3 روز تیر شد بس تهران رفتم خود سفارتخانه پاکستان رسن سفارتخانه پاکستان چونکه کنترل حکومت که است از پیپلز پارتی بود پاکستان از بنظیر بود کنترل سفارتخانه تمام د دې پیپلز پارتی بود یک 2 نفر د کویټه خبر شدن که از پنجاب یک 2 نفر نو د تهران د کار گرفته مو برتی میگی د پاکستان یک 2 نفر نو برتی شته د سفارت پاکستان د تهران دیگه این خبر بودم بازی تر بود که اون زمان دیگه رقم بود بنظیر که است همین اعضای عادی کارکنای عام کارکنان را بسیار زیاد ارزش میده بسیار کلو قدر میداد دیگه مو مقدر شیر بودی مینه پیپلز پارتی مو از کلانا کدام شیر بودی اینجی که رفتم بس خود نمبر خود بنظیر شماره تلفن د پیش بود از سکرتری هم د پیش بود از کرنل لطیف د وزیر د وزارت خارجه بود قدم دوست بود دیگه از خاطر پیپلز پارتی دوست بود از او د پیش بود دیگه خمشناختی دیگه تر از کلو آدم نمبرش د پیش بود خلاصه سفارتخانه پاکستان که رفتم سلام علیک کدم هم 2 نفر که نو برتیش نمایش یاد نداشتم خدا یک طریقه پرسان کدم خدازنا ملاقات کدم اونار گفتم که ما پیپلز پارتی والایم از کویتا هم دوم برتیش مور خبر شده بودم مبارک شنا و دزدو کس خامخا مردما کم زیر تاثیر مور دیگر رایی تو از هر چیز خبر داره باز تلفن نمبری بنظیر هم نشو دادم از دیگرور هم نشو دادم کم ذرا سر جا پټکا کدم که نه ما د پیپلز پارتی نه قدر نزدیکم دیگه کارا از مرکانین وزینا گفتا که مو خد وکیل گپ نیستی تو صبح مو اول بگر وکیل کستا اینجی عموما مو کی کیس منی 5% یا 4% یا 10% نه صحیح دیات منی او پیسې ادم کې کو سمو خدا درصد چم اگر کو کس بگر 9% چې بيدم بریادم کلو فائدہ غدر غنیمت دیگه ما دم زو خنات کدم تم چې با صبح ما یم تو هم وایت میګرا پیسې استو پیسې ترکی وصول کده زو ادم مرتضوی نام داشتم آدم پیسې ترکی وصول کد باز ازونی فیس میگرا دیگه ما بس هم اسپوشت ازی بورش دو مامادم ایڈریس ازی را پیدا کدم رفتم گشتم ازم سایگون ازی مرتضوی پرسان کدم که مرتضوی یا قد از مو فراد نکده بلکه قد داها آدم فراد کده جل پوستا خرجم کده اکتا از ایران فرار کده دیگه خب اماتم مسافر خانه گفتم صبح بخیر سفارت مورم تو سفارت چیکارم ده اینچ که امادم عبدالحمید اماد پیش با عبدالحمید کونه شناخته بود دیگه امادم گفت که آخون را پولیسو برده د نام مهاجر حالان که شناخت کارت هم داره پاسپورت هم داره ویزا هم داره قانونی هم داره اینا کاروبار هم کده خوب آدم ها بودد زحمت کش بچکشا بودد میرا مور جرسی مرسی می ورد دیگر چیزا هم برد می ورد خلاصه ما بزه گاده درو میگو کس کی پیش با شکایت کرد که ما فلان جای بندم تاکه وس دروم بخشش میکردم کارشی پیش مورم که از وس منه شد بزیلنم دیگه خوب یک کار از وس ادم نیه نه
بس ما دیگه صبحشی که رفتم بجای از اینکه مسئله تجارتی از خود پرسان کنم ما مسئله اخون رو اونجی ذکر کردم که اینی آدم ہے نا اینی فوٹوی پاسپورت شی اینی فوٹو کاپی پاسپورت شی اینی شناخت کارت شی ای پاسدارا بال کده یا پولیس بال کده برده سیده دکیم تو مهاجرین افغانستان همو آدم حال نام سے زیاد برفتا ممکن ہے کہ خالد نام سے بدا شمو کی تازہ کار پہ کار گرفتش دا سفارت تهران پاکستان این قدمه زیاد همکاری کرد بزی مکتوب یک دنه لیتر نوشته کرد که شما مکتوب بدین ما در پاکستان لیتر میدیم ایرا گفت تو اگر ما ایرا از طریق دفتری رही کنمی دا 20 روز می لگا تا ای بوره در وزارت خارجه برسه باز بو که جواب چرایی کنه باز یک پوز در 20 روز دیگر هم وقت کار داره ای بازی از مو ای یک سال میچله تو یک مهربانی کنو امی مکتوب را ببر دستی در وزارت خارجه تهران بدی ما رفتم امور در وزارت خارجه در وزارت خارجه هم از خاطر ازی که ایگو آدم را مر معرفی کدد امور پیدا کدم مکتوب تحویلش کدم لیتر را اور کی تحویلش کدم بزی آدم هم دیگه متر اسم معمول شاید بوده در قدر مدر کد شای مایدد بزی من گفت که ولا اگر ما ایره در حسابی دفتری رही کنی یہ خوب بسیار وقت میگیره تو می لیٹر را گرفته سیده برو عراق خبر نیم که دادستان گفت که چیز خیلی گفت تک دیگه دا عدالت دا محکمه دا کورت اونجی گفت برو امی لیٹر را بیدی یک ریکویست لیٹر بود بس ما رفتم اونجی دا عدالت دا عراق اردیم اما دی اردیمو که دا عراق رئیس دی عبدالحمید گفت که عراق که است از قم پیش اول اردیم اموری دا قم امو تا یک زیارت کدا بس زیارت کدا سیدا ایگو دیگه موٹر میگیری عراق ماری دا فلانی چوک که است اونجی مردما سنی قم رئی عام موٹر عام آدم رو برا ٹیکسی هم ملاو مشا بس هم ملاو مشا خلاصه اردیمو یک از ما یک دور از پیش ایگو کس پیسه قرض گرفته بود بسیار پریشان بود که اگر ندم بیانیم زایا مشایی طرح و طرح پیسی از ما صبح ما دیگه صبح ما تو را پس میدم خدا خیر یک میلیون 2 میلیون دا کار ازی بود تاویل ازی کردم بس دیگه صبح امزی پایی آدم را پیسه دم دیگه صبح شی اردیمو قد عبدالحمید رفتی دمو چوک که از اونجی ٹیکسی برای قم گرمایا همین جی درا مرفتی که امی آدم که از ما پیسه گرفته بود امی خلطه رو بر کد گفت وکیل صاحب هم پیسه خو بگر وقت بیاری قصد کلو پیسه رو تو ببر ده اتاق ما که واپس هم آدم از گیر تو میکنم دیگه مو یال عراق رئی علی کار دی مرتکش ده دیگه من توقین باز آدم ها چیم شین دفاع سر شه یک قصد چیم سفیده نه شما وش منی نمی تر آدم ها قدره ای آدم سر یک پای خستش ده پیسه خو میگری بگر که از گیرم خرچ بس دیگه از ما نخوای علی کم پیسه هم نیه که ما بگم خرچ ده بلایت نه خو مجبور تم پیسه زیرم گرفتم پیسه را دم من خلطه انداختی من بیکو اردی مقدر چیزا نگرفتی ما یک شیوینگ باکس گرفتم یک سنتمنت گرفتم یک شانه یک قلم یک دایری یک کالای شاو خاوی ازی زیاد نگرفتی دیگه اینم چیزا رو گرفتی پاسپورت شناخت کارت کوم تر هر کس د جیب شریک اما دینجی موټرار دیسته اخر یک موټر استا شو زن شیشتا بود همین چې د موټر سلام کده شیشته مې مرتکب بسیار بیٹ مقد بله خاتون خو علیمو دیگه شکل از مو ازرای دیگه ازرای بس اونا افغانی مگه دیگه افغانی نیه دیگه ازرا افغانیه خب خاتون چې گفت بابا از این تاسو موری مور گفت که نه قص کرایه میدین مو تن میدی بس خاتون چې گفت تو دو نفر قص کرایه میده پیسې پټرول ته بچت میشه دیگه تو چی قص قدر بیٹ ونی مرتکا گفت نه ای افغانی فلان دین قال مو خب گرفته دیگه مور د اون چې افغانی مو گیا دیگه بس خب گرفته خود کړم خلاصه خاتو جنجال مرتکا خورا راضی کړ که تو بیل کې منا باش مرتکا مورام بیٹ نه ما هم تر دیگه راه تا زون یک بلوک راه ما دیاد منم د چند گنټه راه دیگه ما ته والی خو تیم پاس نم شبیل امیار قدم زی اردو کم نقل کنیم خلاصه کم نقل کنیم مرتکا می تر بغض کده دیگه لب کرد دورت گرفته خاتون چور گفتم که ما که ایران مورم مایم یک چیز ما
امی تر نوٹ کردم یک چیز ما مشاهده کردم گفت چیز خیلی ما گفتم امی خاتونان ایرانیا کس همه کس که خوشنمای همه کس خوش اخلاقه مگر در مقابل چی مرتیکو همه کس که بدنمود همه کس بد اخلاق این کار شما غش کده بریک زد شویز گلا برو پایین گفت برو خاتو باز مگه بابا خود چیز گپ زده دیگه یک نقل است راست مگه دیگه شما چی کس بد اخلاقی بس مر چی مگه نه این خو اصل مرتیکون از بد اخلاق نیه اصل گرونی شده که مزد کمه فلانه ای طرح او طرح زمان شاه خدا بیامرز تومن دینه قصد بودال اینه قصد شده دلار دینه قصد شده فلانه دینگ خلاصه گفته شوی خورم علم کد شوی پس رئی شد مور تاشدو نیست خاتون شد خلاصه در ما دی غدر قصه میسا کدی از ایران از پاکستان د کوم کې رسیدي یک سلای سمرقندی هم زد که بور خانه چای مای بخری مرتکه شمو تر توالی بدقلیخی والا تو هم کسنو مرافتی حرمی بی بی معصومه اردیم زیارت کردی بس ما د زندگی خو اول د پس سټرابری امر کې د فارسی توت فرنگی مغه د زندگی خو اول د پیر دیده ده بس پیش ته پاکستان وشلا کدم راستیش یا امیر برزان کدم چی گفت توتی فرنگی ما گفتم خلا تو ده دیگه شاید یو قسم تو ده امیر کی خریدم خوردم راستیش او کلو شیرین بود او شم بورس ده د متر قد قاشو خوردی ازی استرابری کی د کویټای د روزا خوب قدر منده نی رقم نبود ای بسیار فروشه او خوب تیز سرخ هم بود بالکل آوام قدر داشت مگر خوب شیرین بود دیگه از این بس اردیم رفتی بس یک موتر پیدا کردی سیدا رفتی عراق پیشین رسیدی بس مسافرخانه پیدا کلا گشتی بازار سرپوش بود بسیار قدیمی بازار خدا خبره می قدیمی آثار قدیمه وغیرہ کستا می کنه چیزا خوش دم ما مو رفتی دم بازار سرپوش دی گشتی بسیار خوب بازار بود ساعت متیر شد بس بیگا رفتی یک مسافرخانه بری اتاق گرفتی کمره گرفتی دو کمره کی رفتی موم نیس پیشاو خواو بودی کی برادر درگاه مضبوط زده شد پولیس امادو بسیار د بدتمیزی مور بال کد تلاشی کد بیخی خاموش تلاشی کد هر چی کی تلاشی مکد کم پاس بسر دوباره شروع کد بس کجا هم دین چیز کارم دین ما گفتم این طرف قصه یار مو انجام ده د وزارت خارجه د مکتوب اورده مو د دادسرای کی دادگستری دادستان ترای گو چیز خوبت مو اونجی موری مگر اینا هم تر خوب بدتمیزی کرد اور امو ټیم ما متوجه شدم که یار یو ټلم بیخی مایلا بوده یقین مردار او ټلی نجس بودت خوش بنامات سر کلو مردار او ټل بود بیخی از مایلگی دل بلشتم دیگه خلاصه صبح شي امو حساب از کدی الا کدی او ټل هر چیز داری کد که بس هم باید مقتم نه او ټل تو خر مردار از این رفتی بازار گشته امو عدالت را پیدا کردی میں نے عدالت ایک کاریڈور در دیگه یک دالیزه اتاقا قدر بلی اتاقا ناما نوشته ہے دیگه مخدا فارسی نمو فهمی دیگه امو شعبه ها نوشته ہے یک دنه اتاق است تمام آخری دالیز بود امی دروازه شواز بود مردما که دم دالیز رام رفت امو بوردار بلی هر دروازه که میخواندن تابلواره بس آخر اخبارات دم آخر نه دروازه که میرسید یک دفعه که روش مقدم تید فول تو تاق دا پس می مدرنگ منگ پریده بود آخر ما سے آدم پرسان کردم که او چیز گا بده اونجی کار قسموره اور خطا پس میں ایران خو شما خبر این ایرانیا اول نه دوشی اما معمولی دوشی بود پدر سوخته ہے راه که بابا یه پدر سوخته خون نشسته نامش هم مرا گفت فلانی اونجا نشسته هم کمترین سزایش گفت اعدام این پدر سوخته گفت روزی چند نفر یه اعدام او رو گفت هر کس سنچمین گنا و جانش خوش مش مقتم رئیس ازی دادگاه کیه گفت اون نمویه خلاصه رفتم پیشی سلام کردم همین تر ششتا بود بلیمیز جوان بود ملا قبای خو الکا اسمانی آباد جان چی بود چیزا هم دو چیز بلا مگا چکن مگا چیز کن مگا ہے نا اونم زو بود لنگی سفیدم جان چی بود دیگه ما که گفتم ما از پاکستان هم دم یه استا شد یکی از جا خسته شد ما زاری کردم که بیشی گفت نه تو از ما کلان هم است بس
ما وقت ما وقت کلان نیم خو مگنا تو باز مسافری د خیال که کلان نبود تو مسافری مو وغه تا فل سیاب د زمو هم پام دنه ما پوره 100% مهم سیاب خلاصه ایراد زاری کدومی نشیست پکی نشیست مامنه مرگ تو بیش ما نه تو که استبش مامنه میشه تمام نقلای کو پیش ازی کدم یل ترین تر قصه شده خوب بسیار افسوس کرد مرگ تو برو فقط امو دادگستری امو کلانتری مگه د ایران تانه مگه د خیال مو د پاکستان خو تانه مگه افغانستان ماموریت پولیس مگه نه بور امر تو پیدا کو بس بیا مر خبر کو ما وہ کار منو ما ورافت کد عبدالحمید اب جگہ گشت یک کتا جای رگیر کدی منجی فوجا پریڈ مریڈ مکت از اون جی بس مو پسنان در گئیس تاش پیش هم رفتنه میتنستی بعد گبا پیش بی اجازه هم رفتنه میشه نه بس یک نفر اما دا چیز گبا ماک تو مو انتر معلومات هم خاص شده بود که تو فلانی جای یکو تانه همو پولیس گیرد تو وقت کجای بس عمر نشوده اونجی کردیم خد عبدالحمید رافتی اینا کتگون خور خبر که دینا خوش کی یک دنه گینگا اینا خالی افغانیا و پاکستانیار این تر میگرا بس خدشمونه کلنم دو دنه پاکستانی پنجابی را دنه افغانی گرفته بود جیل عراق مال بود اما زمان کی مور بود د عراق زندان رہی کر د خاص شي رہی کر نه دیگه گینگ ای هم تر چور ملا پاسپورت و پیسای مردم را میگرا کدون چل دنه افغانی دهشتگرد دوز همزی زینا معرفی کده جان خلاص نه د مار رہی افغانستان خلاصه ای که ما دا چپلا خویر شروع کرد ما دیگه گپ میزدم مرا قدر زدر چی گفتم نزن زد آخری یک ڈنڈا و یک چوب قدر دو چوب قدر زد که بیخی کلو درد کرد ما گفتم مذهبی فلانی تره اما کتا کتا شرده زدم خوب اما کتا کتا شرده زدم ای دید که یالی ایر زور داده ای خالی کلانار داو میزا بز ایلا کرد ایلا کدی گو کسا تلفون کد مر دا موتر شن داردوی مرا بردونجی کرافتی تو کدی که وہ پاسگاهی پاسدارای از شهر بروه دیگه هم تر رقمی کنتلی دوره دیگه از شهر اینجی که مور برده خو خلاصه یک لحظه آدم آمد نو آدم آمد مور روب موب داد بزمون جب دنه کاغذ آورد تیر دستخط کو قلم داد مرا ماکتم صبر مایر بخانم یک چپلاک زد گفت امضا کو ماکتم نمونم تاکه نخواندم نمونم دوسرے چپلاک زد گفت امضا کو ما امضا نکردم آخر گفت خو بخوان این که خواندم نوشته کداد که ما دو دنه افغانی غیر قانونی از افغانستان هم ده برای دوزی هم ده برای چور چپاول هم ده دیگه مو بخواستی وہ دکاندار مکاندار ترور کده پیساش جمع کده ببری مور پولیس گرفته دیگه مو سامان مامانم نداشت وقت میر ما امضا ننم یک چند چپلاک دیگر هم زد یک چند کنداق هم زد کتم امضا ننم عبدالحمید مگه چی نوشته وقت میر خویا کرتا مورا بتر پساونه یار تو عجب آدمی خانه ور خراب نه خلاصه تو خودت نوشته خودت امضا کو بس ما نوشته کردم که مو پاسپورت داشتی مو شناخت داشتی مور د فلانی جای فلانی آدم بله جاگهش نیم پلیٹ داشته که آدم نامش نوشته بود اونو مور گرفتار کرده برده پیسه مورم گرفته این 1 میلیون تومان ده گرمه بود دیگه اردوی مورا برده خوب چابم کرده اینا سامانای موم ده پیش ازویه و پیسه موم ده پیش ازویه پاسپورت شناخت کارت موم ده پیش ازویه مو افغانی نی مو پاکستانی برد مور ده یک ریزده بندی خانه بند کرد که منجی فقط جای استشدو بدیگه اگر میشیشتی هم ده مشکل جای شیشتو بدک جای خواه مو نبدک قاپ ازوی قسمایلا بودم مکیر دزو جوراب مو میچسپید درو هر دفعه پایق ده زمین میشتی بال مکدی جیت کده جوراب مو از فرش کندام شد اونجی یک دنه دیونار مونجی بندی کده بدینا از خست کمور اورد پیش دیونار 3-4 دفعه اشاره کرد که امنار بیزن دمزنا چنگاو شو خدا ده بر مو بود دیگه خو مسافر هم استی بندی هم شده و دیونا درمو کار نگرفت و دیونا اینار گفت تو مور سیگریت بیدی باز ما اینار میشن بس اینا سیگریت نمیده دوره بس قدرتی ما تو قدم تا کنجا که جایی که مور بندی کده نه یک دنه ټوټه سیگریٹ پورته بود نیمی سیگریٹ بود امور ما بال کده تاولم دیونا کدم دیونا خوشحال تو دستای مرما چوکت پای مرما چوکت بازی 3-4 نفر شرارتی مات خوب بد دیگه خودم شو خبر اندار جایز ده این 3-4 نفر شرارتی مات امیر توش کد که می افغانیار بزن ای گفت باین ما د ګور شي مې غاب غمی په درناله د نیمه قصتوف
قدر یک بالتی قدر یک سطل خبر نیم چطور دادن جمع کرد امینا که نزدیک آمد بله روی اردوش توف کرد بله روی زیا که توف کرد وار زور داد وایر دو زد ای از بال دو میزد ای خالی خامنه‌ای را دو میزد رفسنجانی را دو میزد رفسنجانی را کوسا مگفت خمینی را دو میزد دیگه دیونه که غرض گیری تو کوم تو کارای ولټه مونه دیگه اونا ډنډا وردال از بنی درگاه خواست نمیته نه که واز کنه از دیونه ترس خورده چوب راز یک دورمو چیز والا سریا والا ملگیرد والا دروازه بنده چوب را کی ترنه ای پس کی تو تانو درشنه بلگا چوب چن میگره کاش نه بسده پیش میگره بس ایم دفعی وارق چوب مزده خلاصا وا یک مسقرار شروع کده بود نمی استاد حسین فرض غل مغال خبر شد ما آدمی جی پیش از دیونه زاری ماری کدیر قرار کرد باز وقتی نان شد نان آوردن ما نان نخوردم نسکتو قدم نموره هر چیزاری قدم رو ما خوردن نتونستی یک جوان بچه آمد هم تو خوشنمای ریش میش خورم خوبصورت کل قدم دلکا ریش داشتی یه مات پرسان کرد از کجایی چه قصه ما اکتم انتر قصه گفتان ما و کاغذ رو خواندم نوشته تو دیگر رقم ما فول نفهمیدم بس ما تمام گبار که کاغذ نوشته کردم امور قدزی نقل کردم که انتر مور پولیس گرفته پیسا و تمام چیز ورو گرفته پاسپورت ور وزیر آب تک بره مو نان از خانه زیم دو دونج دیران شما خبر نوکری مفت نان هر کس د جای خود د پای خود چه حکومت نیه نه ای رفتم نان خود خوره بل دیز مو قدر زاری کت خودم تیم نان پالوی مشیش دوید بروش تد مو نان مخوردی از ما پرسان که چه قص درس خانده ما توی گبار چر پرسانی ما تو چی خبری که ما درس خواندم گفت بابا ما مو یک ریزه اسپورتس بیگ نبود منش فوتبال جام شمزو گرفتن بته منش همی شویم بخش یک دنا شاو خاوی رشتن گفت ما اونار سیل کردم تو شونه داری اوت کلون داری نم فهم خمیری دندان داری تو آدم تعلیم یافته ای تو بسیار آدمی مهذبی چطوری چیکاری نه سچی بس ما نقل کردم که انتر قصه شده بس گفت خو تو فارسی از کجا یاد گرفتی ما یا خود زبون مو قبو وقت فارسی لیا دوی میگه که ما مطالعه کردم تمام د فارسی مطالعه کردم کیر مطالعه کړي ما ته مهدی بازرگان جلال احمد جلال الدین فارسی کی محسن قرائتی که مرتضی مطهری کی بیخی قدر دکتر علی شریعتی خوب قدر گفتم ای بازیش پر کو از مطهری کدام کتاب خوانده ما که نمایش گرفتم از شریعتی چیز خوانده از مهدی بازرگان چیز خوانده اونار تمام قچ نقل کردم ای بسیار زیر تاثیر رفت از اوقات ازی بسیار تلخ شد ای رفت جگہ ازاری ماری که 3-4 نفر دیگر اورد خط کو یک بچ پولیس ازی تهران هم دو دیگو قیدی اوردم کدی و ما دو تا قیمت بابا بغوران گفت دروغ مگینا گفت اینمی پاکستانیه ای افغانی نیه اینا پاکستانیه د تهران ما اینا زیاد منگرنو مینا بسیار خوب مردم اینا بلده کاروبار مایا از پاکستان کو چیز میارین سودا نازی مو بر پاس پاکستان سودا نه اینا نه لوچا نه تروریست نه دوزه خلاصه امو پولیس مار گفت که ما پیش کلان از نرفتنی ما کلان چل خبر نم که خدستون ناجایز شده ای رفت امورا کلان را پیش شکایت کرد قدرتی بزماد ما معلوم بش از رفتو از تمام کار کوي کمات چیزی که نفر بود دلای نستش د صف استش ایر سلامی دت ای کمات پیش از ما نقل کرد بز ما گفتم فارسی ما مشکل است بخاص دیگه فارسی ما مشکل قدزی هم نیم چیز د انګلیش کې یاد داشتم اما قدزی د انګلیش گفتم که انتر قزمو ظلم شده ناجایز کړه ای امو مرتکا کی مارا چپلا کوئی کدت کی مگوت نوشتا کو کی ما دوزم امور کوئی کد گفت گیر بوبر نمو هر جای کی مو غیر اونجی بوبر پاسپورت شکل شناخت کارت شکل پیسې گرفته بیا باز مر اول بدی کی ما مو فهمم مزدو پولیسا مو فهمم ای مار مین موټر اندخته برد د اونجی کی برد گو مرتکا رو گفت کی پاسپورت شناخت کارت پیسې و گفتان دراز خورم کشی میز رواز کردی شد گفتنی د پیش از ما مگر مار بسیار بد آواز گفت فلانه ما بیدار گفت نمیدم امزو بندل پیسہ که از مو گرفتت امزو یک کم منٹی کا توال امزی سپاهی کا امی کی مور بردا بود گفت بورو بگی اینا دروغ مگه اینا تروریست اینا دوزه اینا کس افغانی غیر قانونی هم ده اومم پیسہ را د جیب خد مور پاسپورت د اونج دروغ گفت نه اینا دروغ مگه نه پاسپورت نه شناختی کارت است خلاصه و کلان افسر دیگه پیش مو نمادک البته مو بیگ مو کی پولیس والا گرفته د مور ازگی خد تاویل از نه کده بودون که رفتی صبح اینا مور از اینج رایی کد بودی که دو موټر باقاعده اسکارت خد مسلح آمد اینا مور بال کد وردی داشت مو افسر چی د پیشی جاغه چی نیم پلیٹ چی بودک سروان های هاوی
علما خبر ندارم که سروان کدام چیز را مگه دیگه او SHO یا او SI یا سب انسپکتر او لیفٹیننٹ او کیپٹن او چی بلا ما خبر ندارم سروان های هاوی نامزبط دیگه مار من موتر انداخت تک اردی مرا برده گزینج کی بر کا توغنی کی تمامی بازار بنده موترا بنده بردما بازار قد بازار مسلح استه ډې بسا کې د عراق رسیدي چې مراد یې صرف یک بس منیش مسافر شیشته دیگه هیچ کس نیه پورا ډره خالی کده چیز که است درو د لاود سپیکر اعلان منده دو دهشتگرد افغانی رو ما گرفته دیگه از خاطر ازی که اینا بسیار خطرناکه یک لحظه شما وصله کن بازار بنده اڈا بنده کم پاس که است یا افغانیار کزینجی رئی کدی بس مو بازار مازار هم باز بشه مو تا پاکستان کرفیو بگی نه کرفیو زده بود علی دا ایران هم کویو دیگه من ای گشت گذار مگه دا کابل خبر نیم که اور چیز مگه که گشت و ششتور ممنوع منه نه دیگه اون موتر کده بود باز از اینجی مور دا موتر شند دا موتر که شند موتر دا اسکات اور دگی هاوی که است بسیار پٹکم کدروی بوری تمام مسافرہ که من موتر شدی بس مشهد بود همین جی یک دنه اسکر ما دک د گوش مزدک گفت که ما که است قد شما مر رهیم نه دیگه مار تو چند پیسه میدی که ما د مشهد شما ریلا کنم باز اینجا رپورت بدم که نه تو تاک ده ما گفتم چند میخوایی گفت 9 میلیون گفتم بالکل 9 میلیون تو رو میدم شوکه دیگه نه گفتم تو رو میدم بیا ای تا یا هاوی سن ڈبل کد برادر موتر درو اعلان هم منا خطرناکه مو جان مو خوش کده کی پدر نالتا چکار منا مور دهشتگرد جور کده بس از اون جی خلاصه یک بچه دیگه آمد امی بچه واپس آمد لب دان چوزو بود گفت ولا ہمارا بدلی کده گفتم چرا گفت امی های هاوی یک دنه لور پیدا کده لور از قوم خود چیا گفت لور را پیدا کده تو را قد لور رئی نور د جنډه منډه قسم ده د قرآن قسم ده د ولایت فقیه قسم ده د مار قد شمو رئی نمونه بس مو خو خیر خد از مو رئی نمونه دیگه مو چیز کار کنی بس استارت شد تا که مو از عراق بر نشده بودی امی تر کرفیو بود روڈا بند بود بس روڈ هیچ کس نبود فوجام قدر است بود دیگه ازی بات چی بس درات چی کارا شد د مشهد کی رسیدی چی کارا شد از پیش مور افغانستان رئی که د جیل مندی درات چی جنجالا شد اونایش ازی بات بخیر بس ما قنجقش من نقلنم دیگه فی الحال امی هم قدر شده ما خبر نیم که ای ویڈیو ما چند قسم شد خو سلامت بشین تمام شد